سلام دوستان، من سام هستم. به چنل من خوش اومدید. همونطوری که میدونید مهمترین نکته توی فیلم برداری، عکس برداری داشتن نور مناسبه. تمام این یوتیوبرهایی که شما میبینید که فیلم‌های با کیفیت خیلی بالایی ضبط میکنن و جوری که صورتشون خیلی واضح و شفاف توی فیلم دیده میشه، همشون از رینگ لایت و یا سافت باکس یا هر چیزی که یک نور خوب رو بتونه واسهشون تامین کنه استفاده میکنن. وسایل مثل سافت باکس و رینگ لایت قیمت نسبتاً بالایی دارن و شاید تهیه‌شون واسه هر کسی امکان پذیر نباشه. برای همین من امروز میخوام با وسایل خیلی کم هزینه یه دونه سافت باکس درست کنم. بریم ببینیم که چجوری میشه درستش کرد. خب وسایلی که لازم داریم: یه دونه چسب ماتیکی، یه دونه نوار برق، یه چسب کاغذی، یه دونه منگنه، یه دونه کاتر، یه دونه قیچی، یه رول فویل آلومینیومی، یه عدد پیشگوشی، یه دونه خطکش، یک عدد لامپ به هر مقدار که نیاز دارید، سیم و هولدر و دکمه خاموش روشن کردنش، و در آخر برگه روغنی. خب اول مقوامون رو به اندازه 70x70 اندازه گیری میکنیم. بعد از اون مرکز مقوا رو که اندازه 35 هستش رو با خطکش میکشیم. اگر خطکش کوچیکی دارید سعی کنید مثل من چند جای مقوا رو علامت بزنید که اشتباه نکشید. خب بعد از این که مرکز رو رسم کردیم، از مرکز به اندازه 7.5 سانتی متر از هر طرف خطی که کشیدیم جدا میکنیم. بعد از این که این کارو کردیم، از گوشه های مقوا به اندازه 10 سانتی متر از هر گوشه جدا میکنیم. نقطه 10 سانتی متری رو به همین نقطه‌ای که میبینید وصل میکنیم. بعدش این قسمت هایی رو که خط کشی کردیم رو با قیچی جدا میکنیم. و بعد از اون با کمک خطکش مقوا رو از این نقاط تام کنیم. فویل آلومینیومی رو با چسب ماتیکی به مقوا میچسبونیم. سعی کنید که تا اونجایی که میتونید صاف درش بیارید.
حالا با کمک کاتر جل لامپ رو در میاریم. چسب کاغذی رو روی این نقاط میچسبیم. و بعد مقوا رو تا میکنیم. برای اینکه یه خورده محکم‌تر بشه به این قسمت ها یه خورده چسب کاغذی میزنیم. سیمون لامپ رو که از قبل آماده کرده بودیم داخل این جعبه قرار بدیم. ورق پوستی رو اینطوری روی جعبه بذارید و اندازش بگیرید. و بعدش قسمت‌های اضافی رو با قیچی ببرید. حالا ورق پوستی روی جعبه میذاریم و اونو با چسب محکم میکنیم. برای اینکه یه دسته داشته باشید میتونید از یه مقوای استوانه‌ای شکل استفاده کنید و با چسب تفنگی بچسبونید. و تمام. اینم از نتیجه کار. خب من الان سافت باکس رو گذاشتم یه جایی که قشنگ استیبل باشه، محکم باشه، نیفته پایین. بعد الان خودتون میبینید که چقدر تأثیر داره و صورت من خیلی بولدتر شده و شفافتر شده. چنل من رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید که هر ویدیو جدید گذاشتم اولین نفر مطلع بشید. تا ویدیو بعدی، فعلا.